بچه سلام، خیلی خوش اومدید به یک ویدیو خیلی خفن دیگه. بچه داخل این ویدیو شاید باورتون نشه، میخوایم بچه سکه هامونو تبدیل کنیم به الماس. حالا چطوری؟ بچه خب اول اینکه بچه ویدیو رو شروع کنیم خوشحال میشم چنل منو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایکش کنید، چنل منو به دوستاتون معرفی کنید. یه ویدیو شه یک کامنت انگلیسی ژاپنی فارسی فراموش نشه و بچه هم بیاتون نره این ویدیو هم طبق ویدیوهای قبل جایزه داره بین کسایی که کامنت میزنن، حمایت میکنن، ویدیو رو لایک میکنن، چنل رو سابسکرایب میکنن. بهشون کد جم میدیم، کد لباس میدیم. حالا کد لباس از همون کدایی هم که همین ماه میاد. همین ماه یه کد ژاکت آبی به یک صورت قرعه کشی کردیم که بچه‌ها جایزش به یک صورت بودن 2 میلیون خورده تومنه. به یک صورت از این قرعه کشی ها میکنیم. خلاصه بچه‌ها کارتون نباشه و کامنت رو بذارید که 100% یه چیزی برنده میشید بالاخره. حالا کار نداریم چه میتونید کامنت باشه، چه میتونه سابسکرایب باشه، چه میتونه لایک باشه. و باشه اگه هم لایک این ویدیو بالای 50 تا بشه که امیدوارم بشه و 100% میشه چون اراده شما قویه، حالا ویدیوهای دیگه هم ان جایزه‌هاشون رو بالاتر میکنیم تا به صورت به همه عزیزان برسه. آقا داخل این ویدیو بچه قراره بهتون یک چیزایی نشون بدم که میدونم شما هم مثل من قراره ازشون ببینید و حال کنید. چون بچه داداش من داخل ویدیو یوتیوب میچرخید و به یک چیزی مواجه شد که میخوام به شما هم نشون بدم. چون بچه من یادتون باشه خیلی بهتون گفتم که بچه قراره، حالا بهتون در ادامه ویدیو بهتون میگم. خب همینطور که میدونید و میبینید بچه سکای من بی‌نهایته و 18 ساعت دیگه مجدد باز فلان قد سکه میاد رو سکام. و بچه من نمیدونم گانا با من چه مشکلی داره، به جایی که به من جم بده سکه میده. حالا دلیلش هم میبینیم. ببین بچه نمیدونم به شما داده یا نه، ولی ببینید 14 روز پیش به من 111 تا سکه داده بچه، 111 تا سکه. حالا نمیدونم به شما داده یا نه ولی خب به من میده. حالا کار نداره، ولی 111 تا واسه من یعنی بی‌نهایت، چون سکام تموم نمیشه. حالا شاید سر لول هم باشه یا سر هرچی که امکانش هست، نمیدونم والا. خب بچه همینطور که میدونید داخل گیم ما جز لاکی رویال و گلد رویال هیچ چیز دیگه ای نیومد که مثلا با سکه خریدش. الان بچه اینم 10 روز دیگه میره، آپدیت هم 10 روز دیگه است، چون بچه این با آپدیت میاد و با آپدیت میره. خب بچه داخل استور ما هم بریم یه چکو بررسی بکنیم ببینیم آیا چیزی اصلا وجود داره داخل این گیم که بشه با سکه خریداریش کرد یا خیر. خب بذارید بچه گیممون بیاد. خب از این بچه داشبورد جز این که اینو کلایمش کنیم و سکه 50 تایی بده یا 200 تایی بده، چیز دیگه ای نیستش. خب این قسمت هم بچه با هم چک کنیم ببینیم اصلا چیزی وجود داره که با سکه باشه یا نه. همینطور که میبینید بچه هیچ چیزی وجود نداره که با سکه بشه خریدش. خب میخوام چیزی بچه بهتون داخل ویدیو نشون بدم که حال کنیم. میدونم خیلی از پلیرهایی که نمیتونن جم بزنن مثل من خوشحال میشن. خب بچه همونطور که میدونید جم هیچ چیزی با نیستش که بشه با سکه خریدش. همش با جمه، همش چیزی نیستش که اصلا کلا بشه با سکه خرید. بذارید بهتون قشنگ نشون بدم تا قانع شید بچه. شاید هم مثلا چیزی بود که با سکه بشه خرید. بس ست لولی بچه داخل استور. متاسفم واسه گارنا که این ست خیلی جذاب و خاص که حالا دنس هم که بچه خودتون میدونید اصلا وجود نداره با سکه باشه. همینطور اینا من مطمئنم ازشون. و بچه این بگ هم چه خوشگله، البته بگ نیست چتره. اینم از این عبور کنیم بریم قسمت پایین. اینا هم چیزی نیست که باشه با سکه خرید. اینا هم چیزی نیست. آها اینجا باید 100% باشه. کاراکترها میشد فکر کنم بچه با سکه خرید. آها بچه این هستش. خب این هستش که مثلا باید بازم 15 تا نه لازم نیست جم بدی، یا میتونی جم بدی هم میتونی سکه بدی که من مثلا سکه رو انتخاب میکنم و به یک صورت خریداریش میکنم. حالا چیزی نیستش که مثلا بشه با سکه خرید جز همین. اینا هم هستش که اینا هم چیز به درد بخوری نیستش بچه. مثلا به یک صورت فایره که بچه من ازش به یک صورت 99 تا گرفتم اگه نت یاری کنه. خب این تامقک بیاد بچه ما بریم بقیه رو نگاه کنیم. اینم بچه که مجیک کیوبه و الان من میتونم یه دونه مجیک کیوب بگیرم چون 100 تا میخواد دیگه، 100 تا هم دارم. حالا نت بچه یاری نمیکنه میدونم. و بچه من میخوام رکورد اینو بزنم. الان 2K800 دارم. بعد از اینجا هم عبور کنیم. اینجا هم چیزی نمیشه باش خرید که با سکه باشه و اینجا ما 999 تا داشته بتونیم یک کارت کاستوم بگیریم. خب از اینجا هم عبور میکنیم. خب بچه بیاید بریم داخل گالری سیستمم بهتون یه عکسایی نشون بدم که اینا قراره داخل آپدیت جدید بیاد و خیلی میتونه پلیرها رو خوشحال کنه. و واقعا همیشه خودم این ویدیو رو دیدم حال کردم بچه، چون داداشم بهم نشون داد. بعد بریم بچه با هم ببینیمشون. 100% میتونم لذتشو میبرید. پس بچه ویدیو رو لایکش کن، چنل منم سابسکرایبشون کنید. خب الان جلوی خودتون بچه میرم داخل گالریم، داخل گالری سیستم بچه. اینجا عکس‌ها رو آوردم اگه دقت کنید. یه لحظه
ببینم OBS هم وصله. خب همه چی اوکیه. خب بچه ببینید، من بذارید اینو ببندم. این بچه ها به یک صورت صفحه هوم منه. خب از این عکس پایینی شروع میکنیم، بعد میریم جلو. همینطور که میدونید بچه ها، میبینید قرار در آپدیت جدید خب به یک صورت آیتمایی بیاد که بشه با سکه خریدشون، مثل پت ها. پت ببینید، پت ها رو کردن قشنگ با سکه. مثلا اگه در گیم خودمون هم دقت داشته باشید، فری فایر داخل استورش هم برید شما. بذارید من ببینم استورش کجاست. استور کجاست که مثلا پتس بفروشه. پتا رو نمیدونم کجاست، ولی 100% پتا هم با جمه بچه، چون چیزی اصلا وجود نداره که اینا. بچه ببینید، حالا من گرفتم الان این نمونه همینو ندارمش. مثلا این ببینید بچه با جمه، یعنی چیزی نداره که مثلا بشه با سکه خریدش. خب ولی در آپدیت جدید که بیاد، عذرخواهی میکنم، که بیاد، میتونیم ما به صورت کلی آیتما رو به یک صورت با سکه خریداری کنیم. همینطور که میبینید کل کاراکترها و ببخشید کل کاراکترهای پت میشه با سکه خریداریشون کرد. ببینید 10 کی سکه مثلا میخواد، 10 کی سکه میخواد. این آپدیت جدیده بچه‌ها. خب بریم بچه‌ها عکس بعدی. عکس بعدی همونطور که میدونید بچه‌ها میشه کفش خرید. میشه کفش خرید. کفشا رو میشه به یک صورت با سکه خرید، اکثر کفشا رو، که خیلی از پلیرها رو میتونه خوشحال کنه همین حرکت و میتونه به یک صورت بکشونتشون کنار از جم زدن. میفهمید چی میگم؟ یعنی نیازی نیست که دیگه شما جم بزنید، آیتمایی که بخواید و گارنا برطرف میکنه خودش به صورت حواستون رو. بعد بتون نشون. حالا گیم هم فریز شد، کار با گیممون نداریم بچا. بریم بچا قسمت آیتم بعدی. خب بذارید من بهتون قشنگ صفحه رو فول اسکرین کنم. بچه بذارید آیتم بعدی رو همینطور که میدونید ستای جذابه. این ستا بچه قبلا، حالا موقع سیزن خیلی خیلی پیش، به یک صورت اومده بود که مثلا میشد با سکه خریدشون. حالا اگه هم یادتون باشه اولای آپدیت هم میشد، ولی خب قراره بچه دائمی بشه. خب همینطور که میدونید با سکه میشه خریداریشون کرد. حالا بریم قسمت بعدی بچه. قسمت بعدی شلواراست بچه ها. شلوارایی که قراره در آپدیت جدید به یک صورت بیاد که بشه با سکه خریدشون. حالا بچه هنوز صبر کنید، ببینیم قسمت ست سایتی ها. سایتی ها رو هم میبینیم با هم. ببین بچه راحت میشه با سکه خریدشون و کلایمشون کرد. همینطور که اینا رو هم دارید میبینید، اینا رو هم میشه با سکه خریدشون. درست ستای جذابی نیست بچه‌ها، ولی خب اینا الان داخل استور نفری 300 تا 400 تا جم میخواد، ولی خب میخواد مثلا سکهش کنن. بعد اینم قسمت بچه شلوارا. این شلوارا هم قراره به یک صورت آیتمش با سکه بشه. حالا بچه ممکنه مثلا این شلوارای دیگه هم بشه، ولی خب این سرور دیگه است، هنوز آپدیت دیگه است و سرور اگه یادم رفته سروری که مثلا بچه‌ها میرن تستش میکنن و نشون میده اون سرور است. بعد این سرور بچه‌ها کفش خیلی خیلی خوشگل. این سرور خاورم از چیز عجیبی داخل استورش نیست بچه‌ها، چیزایی که هست و داخل خودمون هم دیدیم داخل گیممون. ببین بچه‌ها این سکه میخواد، سکه میخواد، سکه میخواد، کفشا بچه آیتمای کفش و بچه‌ها اسکرای ماشین، موتور، اینا. ببینید الان بچه‌ها لامبورگینیمون به یک صورت سکه میخواد. دقت کنید، دقت کنید، سکه میخواد. به همین راحتی آیتمایی که قراره در آپدیت جدید بیاد اکثرش قراره با سکه بشه که خیلی خیلی خفنه. این هم کاراکترهای دخترانه، این هم کاراکترهای پسرانه که بچه اینو اثر کنیم. دو سه تا عکس گرفتم، از اینا رو بهتون نشون دادم. آها بچه از اینجا عبور کنیم بریم قسمت بعدیمون که بچه واقعا قراره حال کنید باش. بذار ببینم اینو بهتون نشون دادم یا نه. آره اینا رو بهتون نشون دادم، اینا رو بهتون نشون دادم. خب و بچه ها اینو شما مشاهده کنید. اینو بچه من از تامنیل یوتیوب طرف برداشتم که حالا داخل ویدیو هم بهم قشنگ سایتش رو نشون داد. بچه باورم نمیشه. ببینید شما، حالا میشه گولد استور فری فایر، یعنی بچه ها استوری که میشه فقط با سکه خریداریشون کرده میشه که میگه بچه برای اینکه بخوای اسپین بزنید باید سکه داشته باشید. حالا چقدر؟ یعنی 15000 تا. ببینید 15000 تا سکه برای که بتونید اسپین بزنید. تازه بچه آپدیت ببینید، آپدیت 0846 آپدیت. حالا نمیدونم بچه من اشتباه میکنم یا نه، ولی شما خودتون میتونید مشاهده کنید و ببینید دیگه. نوشته آپدیت. آپدیت بچه قراره مثلا به صورت سایتی های جدید بیاد. مثلا ببینید سایتاش بچه ایونتاش قدیمی ها، چون بچه این هنوز نیومده. دودول هم خیلی وقت نیومده، دنس خنده هم نیومده، شلواری هم خیلی وقت نیومده، حتی اومده این. بعد وان پاچمن هم خیلی وقت نیومده. این بچه مطمئنم قراره به صورت بیاد و قراره کل پلیرها فریفا رو خوشحال کنه. واقعا دارم میگم. بعد بچه بریم به قسمت عکس‌های بعدی ببینیم چه عکس‌های دیگه ای گرفتیم. و بچه گردونه بعدی، گردونه که قراره به یک صورت تو آپدیت جدید بیاد. همونطور که میبینید بچه ببین اینا رو ما دیدیم، یعنی اینو دیدیم و اینو دیدیم، این هم دیدیم. سایتی ها رو میگم. بعد بچه سایتی ها رو ببینید مثلا قراره خب
گراره چی مثل این بنده خود ترکیه گفتم خیلی لهجه ترکیه خوشگله بچه‌ها. 20 سال از مشتری ترک دارم، کلا یاد گرفتم به یک صورت لهجهشون. حالا کار نداره. ببینید بچه‌ها، ماهیتابه است چیه، بنر آواتار، اسکین یخ، این بچه ماسک، اسکین ماشین، شلوار، همه این چیزا هستش که میشه مثلا با سکه خریداریشون کرد. اینا بچه آیتمایی که محمد حسین هم بهم پیام داده، من اسکرین شات گرفتم. محمد حسین جان اگه ویدیو رو داری میبینی تو آدم خوبی نیستی. بچه اینم از آیتما، اینم که بهتون نشون دادم. خب نفسم گرفت از بس حرف زدم. اینم دیگه آیتم دیگه بهتون نیست نشون بدم. خب بچه بریم سراغ بازی، چون آیتما رو بهتون نشون دادم تا اونجا بهتون بگم دیگه چی دیدم. آقا خب بچه من آیتما رو چک کردم، چیز دیگه نمونده. خلاص بچه اینم از این ویدیو امروزمون. اگه خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایکش کنید، چنل من سابسکرایبش کنید، به این ویدیو هم واسه دوستاتون ارسال کنید. تا ویدیو دیگر، بدرود.